یه وقتی ما جوان بودیم یه عالم پیرمردی بود در مشهد، با پدر من خیلی دوست بود، دوست می داشت ماها رو، نصیحت میکرد، میگفتش که قدر جوانی رو بدونید، اشتغالات ما اشتغالات نوع اشتغالات دنیایی است. با مردم مواجهیم، با دنیا مواجهیم، با حوادث مواجهیم. فرصتی برای خالی گذاشتن وقت و خلوت کردن با خدا در روز واقعا دست نمیده، مگر حالا اون کسانی که اهل نماز دائما، خوشا آنان که دائم در نمازن. الله اکبر. خوشا آنان که دائم در نمازن. خدا رحمت کنه مرحوم حاج احمد آقا، میگفت شبها که امام پا میشه و گریه میکنه و نیمه شب، دستمالای معمولی کفایت نمیکنه که اشکاشو پاک کنه. حوله دست رو خوش کنی و برای امام دم دستش میذاره که اشکاشو به اون نباره. سحر وقت خلوت با خدا، این وقت را، این فرصت را غنیمت باید بشمریم، به خصوص شماها که جوان هستید. خطاست اگر خیال کنیم بهره‌مندی از جوانی به معنای لذت بردن از شهوات مادی جوانی است، سرگرمی‌های جوانی است، استفاده از لهویات در دوره جوانی است. این نیست بهره بردن از جوانی. همچنانی که اگر ورزش بکنیم، شما که جوان هستید از ورزش سود بیشتری میبرید تا ما که در سنین بالا هستیم. معنویات هم همینجوره، تغذیه معنوی هم همینجوره، تلاوت قرآن، ذکر الهی، توجه به خدا، استغاثه، استغفار، نماز و نماز شب. به خصوص من توصیه میکنم نماز شب رو تا اونجایی که میتوانید ولو نتونستیدم یه وقتی مثلا قضاش رو ترک نشه، یعنی دنبال کنید اینها رو، اینا خیلی اثر میذاره. این فرصتی که فرصت جوانی که در اختیار شماست، این تجدید ناپذیره. از این فرصت استفاده کنید برای اینکه انس با خدا رو، انس با نماز رو، انس با قرآن رو برای خودتون به صورت عادت در بیارید، عادتهای پسندیده و نیکو. اون تا آخر عمر با شما همراه خواهد بود.